طفل زیبای شما کلان شود کلان شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. این طفل زیبای شما کلان شود کلان شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. کلان شود کلان شود فرزندی با ایمان شود، کلان شود کلان شود فرزندی با ایمان شود، داننده قرآن شود. کلان شود کلان شود داننده قرآن شود، کلان شود کلان شود. طفل دانای شما چون حافظ و خیام شود، مانندی بابا جا غفور نابغه ایام شود. این طفل دانای شما چون حافظ و خیام شود، مانندی بابا جا غفور نابغه ایام شود. کلان شود کلان شود بچه مکتب خوان شود، کلان شود کلان شود بچه مکتب خوان شود، رهبری دانایان شود. کلان شود کلان شود رهبری دانایان شود، کلان شود کلان شود. طفل نوزاد شما یک عمر با دولت شود، در چشم هر پیر و جوان با قدر و با قیمت شود. این طفل نوزاد شما یک عمر با دولت شود، در چشم هر پیر و جوان با قدر و با قیمت شود. کلان شود کلان شود با فضل و با حکمت شود، کلان شود کلان شود با فضل و با حکمت شود، یک مردی با حرمت شود. کلان شود کلان شود یک مردی با حرمت شود، کلان شود کلان شود. این طفل زیبای شما کلان شود کلان شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. این طفل زیبای شما کلان شود کلان شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. کلان شود کلان شود فرزندی با ایمان شود، کلان شود کلان شود فرزندی با ایمان شود، داننده قرآن شود. کلان شود کلان شود داننده قرآن شود، کلان شود کلان شود. پسرم بینو همه شادان شو، راحتی مهنتی خود بینو همه شادان شو. قوتی مشت زی جمعیتی انگشتان است، قوتی مشت زی جمعیتی انگشتان است. به همه داده کن یک دل و هم یک جان شو، با همه داده کن یک دل و هم یک جان شو. بر تو ای جانی پدر تکیه به فردا دارم، بر تو ای جانی پدر تکیه به فردا دارم. دوست داری وطنو مادر و پیوندان شو، دوست داری وطنو مادر و پیوندان شو. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو، پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو. نیکی را پیشه کن و
هم نفسی نکاشم نکی را پیش کنم هم نفسی نکاشم مبارک مبارک این خانه آباد مبارک مبارک وقتی خدا داد مبارک مبارک این خانه آباد مبارک مبارک این شاه به سری که به تو داده از خداوند باشد همدم شاد مبارک مبارک این شاه به سری که به تو داده از خداوند باشد همدم شاد مبارک مبارک فرخنده برای همه اولاد سر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد سر توی فرخنده برای همه اولاد سر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی برای همه اولاد سر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد سر توی فرخنده برای همه اولاد سر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی برای همه اولاد سر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد سر توی فرخنده برای همه اولاد سر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی آرد همه دم قلب خوش و شاد سر توی در جانم الها زنده باشی چه خورشید بر سرم تابنده باشی در جانم الها زنده باشی چه خورشید بر سرم تابنده باشی نباشی خانه بی تو تنگ و تار است نباشی خانه بی تو تنگ و
جانم الها زنده باشی، چه خورشید بر سرم تابنده باشی. خدا را شکر میگویم که دارم تو را ای جان قدر در روزگارم. اگر لازم شود برای قسمت سرم بر خاکی باید میگذارم. پدر جانم الها زنده باشی، چه خورشید بر سرم تابنده باشی. پدر جانم الها زنده باشی، چه خورشید بر سرم تابنده باشی. نباشی خانه بی تو تنگ و تار است، نباشی خانه بی تو تنگ و تار است. تو اندر خانه‌ام زیبنده باشی، تو اندر خانه‌ام زیبنده باشی. اگر دردی کند جانت فقط مادر می سوزد، بشم ای قلبی سوزاند فقط مادر می سوزد. مسافر گردی و تنها در این دنیای پر غوغا، حبیبی دل پریشاند فقط مادر می سوزد. مسافر گردی و تنها در این دنیای پر غوغا، حبیبی دل پریشاند فقط مادر می سوزد. قسم تا روزی پدرودش در آتش هوای جانی خویش، به تو تنها دعا خواند فقط مادر می سوزد. اگر یاری تو اغیار شد، اگر ناآمدی کار شد و این ناآمدی استاند
فقط مادر می سوزد. اگر یاری تو اغیار شد، اگر ناآمدی کار شد، و این ناآمدی ستاند. فقط مادر می سوزد، فقط مادر می سوزد. بکن تو قدری مادر را که او جان است تو ارمان است، با جانت هم با ارمانت. فقط مادر می سوزد، برایت اشکی چشمانت، جهانی بی طرف ماند، به هر یک اشک ریزاند. فقط مادر می سوزد، برایت اشکی چشمانت، جهانی بی طرف ماند، به هر یک اشک ریزاند. فقط مادر می سوزد. اگر دردی کند جانت، فقط مادر می سوزد. به شمعی قلبی سوزاند، فقط مادر می سوزد. مسافر گردی و تنها در این دنیای پر غوغا، حبیبی دل پریشاند. فقط مادر می سوزد، فقط مادر می سوزد.
خانه کشان ما نفساتون چکر شود دادران عزیز. شما مهمانان عزیز اینجا میخواستم سخنی اولی رو دهم برای معلم عزیز در خدمت ما و شما هستند. افای عزیز افای سایر خان در خدمت ما و شما میخواستم سخنی اولی برای مادر عزیز دهم. مرحبا. تشکر. آوازتان خسته نگردد دادر عزیز. چو بسم الله الرحمن الرحیم آغاز هر کار است. چو بسم الله الرحمن الرحیم آغاز هر کار است. ز اول تا به آخر برایش خدایار است. به نام آن خداونده که جان آفرید. به نام آن خداونده که جان آفرید برای سخن گفتن زبان آفرید. السلام. السلام از بهترین الفاظ هاست. هر کی پیش آمد بگویم السلام تا در این ایام پرجوش و خروش تن صحت باشد قوی باشد مدام. اولا السلام علیکم مهمانانی از دور و نزدیک آمده، پدرانی دریادل، دادرانی بزرگ مهر، مادرانی مهربان و مشفق، خواهرانی زیبا پیکری ما، تشریف هر یکایک شمایان را به این تویخانه زیبا خوش آمدید. نور دیده تاج بر سر میگویم. مهمانان عزیز چی میگویم؟ مقصد از آمدن ما طلب دیدار است. مقصد از آمدن ما طلب دیدار است، ورنه این نان و نمک در همه جا بسیار است. عمر اگر خوش گذرد، عمر اگر خوش گذرد، زندگی خیزر کم است، ولی اگر ناخوش گذرد نیم نفس بسیار است. مهمانان عزیز، امروز ما همه ما به اینجا برای آن سرجم آمده ایم که ختنه‌تویی سنتی عائله نرزیف و اسماعیلوف را جشن بگیریم. امروز این دو عائله بزرگ، این عائله های نمایان دهه لاهوتی توی دارند. توی ختنه، توی نبیره های شیرین خود را میکنند. نبیره های شیرینه که دوسترویه که ما با نام فردوس جان، شیرزاد، فرهمند می باشد. مهمانان عزیز، امروز نه تنها توی سنتی است، امروز خرسندی بالای خرسندی است، زیرا در این خاندان سروری عائله، پدری بزرگ خاندان، شهستون خاندان امک فرقتبای جشن مولود دارند. جشن 60 سالگی. میخواستم این پدری بزرگ را با جشن مبارکشان نیز شخصا از نام خودم، از نام اهل نشست، از نام اشتراکچیان این بزم باشکوه تبریک بگویم. پدری عزیز، بگذار دولت پیری نصیبتان گردد. بگذار همیشه در گرد و اطرافتان ان همین خل دوست رو یکان صدای خنده برآورده گردند. صدای خنده آنها را فقط بشنوید. به این دوست رو یکان بر کمال برسد و اون چی نیت هایی که در دل پدر و مادری آنها داشتند، یعنی اون چی آرزوهایی که پدر و مادری آنها در دل می پرورند در جامعه عملی به بر بگیرد. مهمانان عزیز، آنچه خوردنی هایی که پیشکش شمایان آماده کرده است بخورید، بچشید و البته دست دعا بکشادن را بهر این سببگاران بزم امروزه فراموش نکنید، زیرا هر کار خیر با دعا آغاز می یابد و با دعا انجام می یابد، زیرا ما مسلمانیم، مسلمانی روی زمین. امروز برای زیبا گذشتن، برای بهتر گذشتن بزم امروزه ما
در اشتراک حافظ خوش‌آواز ما یعنی برادرمان الهام جان و البته نواربردار چشم کاردار ما نورالله جان دهقانов در خدمت شمایند. باری دیگر خوش آمدید مهمانان عزیز و بزم با شکوه ما. حالا باشد با احترام خاصه نوبت سخن را، نوبت صحنه را البته به دادر ما که در دل و دیده هر یکی خاندان در دل و دیده هر یکی جا گرفته حافظ خوش‌آواز ما الهام جان میسپاریم. مرحمت، صحنه از آن شماست. رحمت مادری عزیز، بگذار سلامت و سربلند باشه. اول السلام علیکم پدر مادران، خواهر برادران عزیز، مهمانان عالی قدر، اجازه دهید من از نام خودم، از نام اهل نشست همیشه با صاحب جشن را پسرچه‌های تویی را با همین شب پسرتوییشان تبریک و تهنیت گوییم. خداوند عمری دراز از سربلند باشد، بختی سفیدشان اتیاد کلان شوند. بگذار در توی معرکه آنها همه آماده خدمت و شایسته کنیم. بار دیگر توی مبارک باشد. ناگفته نمانیم پدر عزیز، پدری بزرگوار همیشه با پدر عزیز ما امکی فرقت جان جشن یوبیلی شما کتی تبریک، خداوند عمری دراز تن صحت باشید. فرخ جان توی فرزندای شما مبارک باشد. بچی دل نیت آرزوی نیک همین سری دسترخوان همراه پدر همراه اهل عائله تشکیل کردید. خداوند جامعه عملی گرداند، فرزندای شما کلان شود مثل من خیل بابا کلان و دعاگیر باشند، همه وقت در خدمت پدر مادر باشند، همه وقت خداوند کند که در درگاه شما خرسندی و شادی باشد. پدر عزیز بار دیگر شما جشن فیروزتان که تبریک ساعت به درایت نمیگوییم و خداوند چند قی عمر دادگی باشد، فقط همه خیلی یارو دوستا درگیرتان باشد، فرزندا زنده سلامت باشند، همه وقت دعاگوی فرزندای نیبره ها باشید. جشن مبارک باشد. فرخ جان توی مبارک باشد. یک قرص که بلند بزنیم برای خاطر همین شب صاحبای توی. خسته نباشید دوستان عزیز، این شب خرسندی است، توی است، همه کس خرسندی شادی میکنیم. به هر یک شما اشتهای صاف استوریتی خوش تمنا دارم. ما در خدمت شما هستیم، همراه اهل گروه کرنای نوازان، همراه اپای عزیز، همراه من نواربرداران بهترین در اینجا ما در خدمتیم. بار دیگر اشتهای صاف تمنا دارم. جشن مبارک باشد. میخواستیم همه وقت ما با سرودی مادر سر میکنیم. فرخ جان که من بسیار معصیت کردیم، مادر چیزی نیافت، نه بلکه مادر پدرم. سلام رحمت مبارک شود، مبارک شود افای عزیز، خدا عمری درسته. مادر در اینجا حضور ندارن، ما فقط برای گذشتگان دست دعا میکنیم. چیزی که فقط از من شما فایده میبرد دست دعاست، قرآن خواندن است. خدا جاشون جنت کند. ما باوری داریم که روح اربایی و هان شادن با این جشن ویساری شما. بار دیگر تو مبارک باشد. یک سرودی مادر میخوانیم برای مادرانی عزیز. بار دیگر خوش آمدید. خسته نباشید، ما در خدمت شما هستیم. مرحمت. به نازم قلب پا کت مادر من، بگردم دور خواه کت مادر من، به نازم قلب پا کت مادر گردم دوری خاکت مادر
بنازم قلب پاکت مادر من، بگردم دور خاکت مادر من. فلک با من چو راه ناروا کرد، فلک با من چو راه ناروا کرد، که یک دم از برت من را جدا بنازم قلب پاکت مادر من، بگردم دور خاکت مادر من، بنازم قلب پاکت مادر من، بگردم دوری خاکت مادر من. مادران عزیز زنده صحابه هم باشتم، سرودا میخونه برای شما باشتم. مگر از بزمی حیا در زده باز، آتش به دلی شیشه و ساغر زده باز، آن زلفی پریشان زده شانه نداره، بر دفتری دلها زوچی میسر زده باز، آن زلفی پریشان زده شانه نداره، بر دفتری دلها زوچی میسر زده باز. افروخته ای چهره زیتابی عرقیشم، بر کلمه و آتشی دیگر زده باز. مبارک شود، مبارک شود. مبارک شود.
نشود محرمی چشمش ای سرمه چرا حلقه تا این دور زده ای باز بی دل زی فروغی گوهری بزمی جهان تا دامن به چراغی مبو اختر زده ای باز بی دل زی فروغی گوهری بزمی جهان تا دامن به چراغی مبو اختر زده ای باز دامن به چراغی مبو اختر زده ای باز دامن به چراغی مبو دیگر زده ای باز زنده باشتم دوستان عزیز فردا بهر شما میخوانم اشتهای صاف سرغم باشتم از اون رحمت دوستان تا عمر باشد هر بهار عاشق شویم با نگاری در جوانی پر نگاه عاشق شویم پیلتهای کاکلی یاری اگر بر باد رفت با جمالت های موی آفشار عاشق شویم با جمالت های موی آفشار عاشق شویم من دوباره ماه بدر شد چرا نمی آیی دوباره ماهی دیگر شد چرا نمی آیی پرنده های مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی دوباره ماه بدر شد چرا نمی آیی دوباره ماهی دیگر شد چرا نمی آیی پرنده های مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی پرنده های مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی
پیاده باز آمد گلی پیاده به منزل پیاده باز آمد برفتن چقدر شد چرا نمی آیی دوباره ماهی دیگر شد چرا نمی آیی برنده های مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی چرا نمی آیی برندهانی مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی همان ستونی بلنده وطن بود نامش همان ستونی بلنده وطن بود نامش به استخوانی پدر شد چرا نمی آیی دوباره ماهی دیگر شد چرا نمی آیی برنده های مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی برنده های مهاجر بلا نبرگشتن دوباره چه چه سر شد چرا نمی آیی باز آمدی ای جان من جان را فدا ای جان تو جانی منو صد همچو من قربان تو باز آمدی ای جان من جان را فدا ای جان تو جانی منو صد همچو من قربان تو من کفتر آزادیم بر چرخ غم پیچیدیم من کفتر آزادیم بر چرخ غم پیچیدیم دارم کنون در بندگی سر بر خطی پیمان تو باز آمدی ای جان من جان را فدا
ای جان تو جانی منو صد همچو من قربان تو جانی منو صد همچو من قربان تو جانان من گفتی که جانانی کیم جانان من گفتی که حیرانی کیم حیران تو جانی منو صد همچو من قربان تو باز آمدی ای جان من جان را فدا ای جان تو جانی منو صد همچو من قربان تو صاحبای توی فرخ جان بار دیگر توی فرزنده مبارک باشد همه وقت خورسندی و شادی باشد پدر عزیز بار دیگر جشن مولود شما خیلی که میگن یوبیلی مبارک باشد خدا کند که روزهای خورسندی در پیش باشد و همه وقت عمری دراز به امتحان دعاگوی فرزنده باشد بار دیگر توی مبارک ما در خدمت هستیم یک بار دیگر میخواستم که یک قرض کی بلند شود دوستان عزیز برای صاحبای توی خسته نباشید اپا عزیز مرحمت تشکر آوازتان خسته نگردد باری دیگر تا دم دل نکشد پای نرود تا دم دل نکشد پای نرود یوسف نزد زلیخا نرود هر کی بیهوده به هر جا نرود مهمان به عزتی میزبان نرود پس دعا کن که پریشان نرود پس دعا کن که پریشان نرود ما هم با امر خدا آمده ایم دل کشیده است که ما آمده ایم بهر تبریک شما آمده ایم مهمانان عزیز حالا باشد سببگاران بزم امروزه را به صحنه تکلیف میکنم برای سخنهای تبریکی مرحمت پدر خاندان یعنی فرزندان مادران خواهران برای تبریکات به صحنه مرحمت نماید پدر پیغمبر است مادر فرشته پدر پیغمبر است مادر فرشته خلایق این دو را طوری نوشته پدر شمس است مادر ماه تابان پدر انسان است مادر جان انسان اوره حق بر جانبی گفتی این سخنها امروز در این خاندان توی بالای توی است خیلی که گفتم روز مولود پدری بزرگوار است با احترام خاصه سخن نوبتی را یعنی رشته سخن را به پدری بزرگوار این خاندان امکی فرقدمک یعنی داده می شود مرحمت فرقدمک چی سخنهای نیکی و چی دعاهای نیکی دارد بگوید کم باشد
مادر شیر سفیدم داده. مادر شیر سفیدم داده، تو بر سری گوهاره نویدم داده. مادر عزیز، میخواستم شما را به صحنه تکلیف بکنم. حدیثه جان، تو چه خواهرشین؟ مرحمت به صحنه. زیرا امروز روز توی از آن شما است. شما در دل چه نیت ها داشتیتان، چه آرزوها داشتیتان؟ با صد امید و آرزو امروز را برپا کردیم. میخواستم کمی باشد هم سخنهای خود را، گفتنیهای خود را بگویید. آبروی اهل دین از خاک پای مادر است. آبروی اهل دین از خاک پای مادر است. هرچی دارد این جماعت از دعای مادر است. آنچه در وصف بهشت فرمود قرآن کریم، صاحب قرآن بگفتا در زیر پای مادر است. میخواستم خاله خود را، همه کس میشناسند این شخص را، خاله من مغفرت خان، یعنی معلمه دهه لاهوتی. این شخص را من به حد عزت میکنم، به حد حرمت میکنم. از این شخص به من بوی مادرم میآید. گرچند مادرم هم در هستند، ولی همچون مادروار دوستشان میدارم. مادر عزیز، یعنی مادر این خاندان، مادر حدیثه جان، خالهش عزیزی من، میخواستم کمی باشد هم با سخنهای تبریکی خود فرزندانتان را با ختنه‌توییشان تبریک میگفتید. مرحمت خاله جان. رحمتای کلام دخترم. السلام علیکم مهمانان عزیز، نوار برداران و مطربان محترم خوش آواز. اولا اجازت فرمایید من اولا فرزندانم حدیثه جان و فرخ جان را، نبیره های عزیزم را به این روزی فراموش نشوندهشان، به این روزی خرسندیشان، ختنه تویی پسر توییشان تبریک و مبارکباد نموده به اینهای عزیز اولا صحت سلامتی عمری دراز و در کارهای حاضری آیندهشان کامیابی های بینظیر آرزومندم. الها فرزندانتان کلان شود و بخت و بروزی شود. تیزی نیت و آرزوهاتان باشد اله کننده نیتکای نغزاتان به خدا یالوغ بیند و همیشه در پناه خدا باشتان. اولا اینچونین خدای عزیز شما را هم به این روزی فراموش نشونده تان که این روزی مولودتان هست و هم روزی ختنه تویی نبیرگانتان تبریک و مبارکباد نموده و شما اولا صحت سلامتی عمری دراز و آینده به همین سری فرزندای نبیره ها سایبان شده دعاگوی مصلحتگری همی ها شده گردید الهیم. باری دیگر مبارک شود همه آتان. باری دیگر خوشامدیتان مهمانان عزیز به کاشانه ما. رحمتی کلام. تشکر زیاد خاله جان عزیز برای سخنهای بهترین که در صحنه گذاشتید. شاد شدی پدر شدی، شاد شدی پدر شدی، صاحب گل پسر شدی. توی پسر ببین رسید لایق بحر و بر شدی. نیک شود کلان شود راحت جسم و جان شود. گل پسری تو هم قدم بر همه جهان شود. این شب دلجوی مبارک باشد، لحظه دلجوی مبارک باشد. بزم و طرب ها چو زیباست بر تو پسر توی مبارک باشد. حالا باشد سخن را باز بر پدری انا همین خاندان یعنی با پادشاهیم میسپارم. مرحمت. رحمت دخترم. اولا السلام علیکم همدیاران مهمانانی از دور و نزدیک آمده. شخصا از نام خودم از نام اهل عائلمان یعنی حاضر حضور ندارن امه‌هاش
تقاهاش، امکاش، بعضی هاشان با سبب های گوناگون حضور ندارن. از نام بیهانم همه مهمانان خوش آمدید، نوری دیده تاجی سر گویم. اکنون من خدا رسانده است به همین تویی نبیره تویی. خدا و شکر فرقت جان، خدا شما و نبیرگانم را از صمیم قلب، از صمیم دل تبریک تهنیت ها گفته به همه اینها، به همه نبیرگانم عمری دراز، رزق فراز، به آینده الهی حاضر ما دعاگویش دادیم، بچه هاشم الهی دعاگوی شود و نبیره های بسیار بیند، بچه های بسیار بیند، آرزوی حویسی بچه هاش بیند. رحمتی کلان بار دیگر خوش آمدید، نوری دیده تاجی سر. همتان بر رحمتی کلان. رحمت. تشکر پاچا. نمک در کام ها شیرین تر از شهد و شکر گردد، جگرها خون شود تا یک پسر مثل پدر گردد. پدر از شوق دل از کودکی دستی پسر گیرد، با امیدی که در پیری پسر دستی پدر گیرد. حالا باشد سخن را به پاچویمون بمیسپاریم. کمتر باشد هم تبریک کنید. اولا السلام علیکم پدران و مادران و خواهران و یار و برادران. شخصا از من اجازت و از نام خودم و از نام اهل عائله من که پدری عزیزم امروز 60 ساله زاد روزشان است، لای صحت بدروید، آرزو هوسی فرزندوی نیوره بیلی همه پیران گذشتگان تربیت کنند، رو ارباهی بکنند با چه با کلانا. صحت بدروید، لای 100 ساله شوید، دعاگوی همه وقت ما باشید. رحمت. تشکر. ای خواهری، ای خواهرم گل باغم، ای خواهرم گل باغم، بوی مادر در دماغم. یاد کردم من مهر مادر، خواهر جان بیا سراغم. عمر آدم قیمت است و لیک در بازار نیست، عمر آدم قیمت است و لیک در بازار نیست. بی ثمر بردن ورا بر آدمی دشوار نیست. در طبیعت فصلها و ماهها تکرار یابند از دیگر، لیک عمری رفته را بر آدمی افسوس که تکرار نیست. زندگی پستی و بلندی ها دارد، زندگی تلخی و شیرینی ها دارد. حالا باشد کمی باشد هم یک ذره تلخی آن را من مجبور هستم به شما یاد بیارم. روزهای بود که در حولی نرزیف ها چون فرشته مادره می گشت. آره مادره بودند آن شخص، مادره بودند که با صد امید و آرزو طفل به دنیا آوردند. مادره بودند که با آرزوهای نیک فرزند را به وای رساندند. مادره بودند که با نیتهای نیک خانه‌دار کردند. ولی صد افسوس آن شخص امروز در این روز خرسندی، در این روز نکو در بین ما وجود ندارند. افسوس اجل مرگ گلچین است. آن شخص را به هیچ کس نگاه نکرده از بین بردند. بگذار روح و ارواح آن مادر عزیز
انا همین فرزندان را تربیت بکنند. بگذار خانه آخرتشان آباد باشد. بگذار جایکشان جنت باشد، زیرا آن شخص به آسانی این فرزندها را برای دنیا نآوردند. آن شخص ارزنده بهشت بودند. آن شخص ارزنده جاهای نکویی که انسان در آخرت می‌بیند آنجا بودند. می‌خواستم امروز از نام مادر این خاندان، یعنی از نام مبارک خاله، رشته سخن تبریکی را به شهر جانپم سپارم. شهر جانپه می‌خواستم کمی باشد هم این خواهر که مرا، یعنی حدیثه جان را و همسر حیاتی آن شخص را با توی ختنه‌تویی فرزندانشان از نام مادری بزرگشان تبریک میکردید. مرحمت اپا جان. رحمت. اولو السلام علیکم مهمانانی عزیز، مهمانانی از دور و نزدیک آمده، پدر و مادران، خواهر و برادران، خوش آمدیتان به این درگاهی نرزیف ها و اسماعیل ها. خوش آمدیتان میگویم، نوری دیده تاج سر. از نام محروم کلیند عزیزم که مبارک جان در اینجا حضور ندارند، جنی عزیزم را با روز ختنه‌تویش تبریک و مبارک باد گفته و کلیند عزیز مهربان ما حدیثه خان و جنی عزیزم فاروق جان، شمایان به صحت و سلامتی برای کار همیشه سربلند و خوشبخت باشتان. رحمت کلان همه آدم و مهمان ها را جمع کردیتان. الهی روحکای ارباقی مبارک هر دو هاتان تربیت کنند، ارزی حفظ بچه های بینیتان. از نام محروم پدرم دیقانبای و از نام شمسی آچم، از نام رعنا جان اپم که در اینجا حضور ندارد، از نام پولاد اکام، از نام سلطان اکام محروم اکا جانم، از نام کلبیان محبت، از نام دیگر خیش و تبارک در اینجا حضور ندارند تبریک و تهنیت ها گفته. دادر عزیز، توی عزیز را هم با روز تولدت، با روز 60 در آمدگیت الهیم دائم و صحت و سلامت باش. دادر عزیز، روحکای ارباحکای ددام بوام اکاهم انی مبارک تربیت کند و همیشه سربلند و سرسبز باشد. دعاگوی همین نبیره های و کلیند و فرزندات شوکا جان الهی صد بدر آرزی حفظی بچه های نبیره های بین. همه هاتان خوش آمدیتان، نور دیده تاج سر. از نام همین اشتراک نکردیگاه با شمایان را تبریک میکنم. رحمت به دقتتان. خوش آمدیتان. تشکر عزیز خواهر شیرین زبان. همه این سخنها، همه این دعاهای نیکی شما عین مدعا بود. حالا باشد برای خرسندی، برای دوام دادن بزم امروزه باز نوبتی صحنه را به مطربان خوش آواز می سپارم. رقصید و بازید، خرسندی نمایید مهمانان عزیز. بار دیگر خوش آمدیتان. تشکر زیاد مادر عزیز. هزار رحمت برای صاحبای توی، برای سخنهای نیک. سرود رقصی میخوانیم اکو همه کسا خرسندی و شادی میکنیم. سرود رقصی برای صاحبای توی همه کسا یارو دوستا خرسندی شادی کنیم. من آمد سرود رقصی برای شما. من آمد. گلی نازنینم مهی مهربانم، گلی نازنینم مهی مهربانم، شر و قهری از من بلایت جانم، بلایت جانم. عزیزم چی کردم که رنجیدی از من؟ بگو تا گناهی خودم را بدانم، خودم را بدانم. کی
جوانی دل صبره که من دارم کی دارم بسوختم من زیش در جوانی دل صبره که من دارم کی دارم گلی نازنینم مهی مهربانم گلی نازنینم مهی مهربانم چرا قهری از من بلایت بجانم بلایت بجانم عزیزم چی کردم که رنجیدی از من بگو تا گناهی خودم را بدانم خودم را بدانم مامینی صحنه و دوستان عزیز همه کسا مهی مهربانم گلی نازنینم مهی مهربانم چرا قهری از من بلایت بجانم بلایت بجانم عزیزم چی کردم که رنجیدی از من بگو تا گناهی خودم را بدانم خودم را بدانم دختری خوجندی لبکا گل چقندی دختری خوجندی لبکا گل چقندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی قدیر سا بنازم بانگو کلای درازم قدیر سا بنازم بانگو کلای درازم ایوا دیلم بردستیه شیرین شیرین نگاهد ایوا دیلم بردستیه شیرین شیرین نگاهد دختری خوجندی لبکا گل چقندی دختری خوجندی لبکا گل چقندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی هدکی نبنی حالت ابروی دو میمارد هدکی نبنی حالت ابروی دو میمارد من کشته سخالتی خالی بری رخسارد من کشته سخالتی خالی بری رخسارد دختری خوجندی لبکا گل چقندی دختری خوجندی لبکا گل چقندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی عاشق شده برویت شاید ما دل بندی ای وای به ما دل بندی ای جای به ما دل بندی یک سول ما خواهش میخوریم دنیا گذران بسیار خواهش کنم منم سرای دل عاشق به سرام
خوشبیر شمه ای یاری جوان ما نغمه سرای دل عاشق بسرای چی دانه که چی شد مردی غریب بیگانه چی دانه که چی شد مردی غریب دنیا گذران آه کاری دنیا گذران آه کاری دنیا گذران خوشبیر شبه ای یاری جوان ما نغمه سرای دل عاشق بسران خوشبیر شبه یاری جوان ما نغمه سرای دل عاشق بسرا مادران عزیز همه بسا نازی من گلگون شهی همرازی من نازی من گلگون شهی همرازی من دل آب بازی من هم شوخ و هم تنازی من خوابی دراز بخوابم میکردی عراز خوابی دراز بخوابم میکردی عراز تدبیری خوابم میکاش میشد بهاری روز دراز فقط بخواب میدی میشه خندان تبسمت ملایم تبسمت
همیشه خندم تبسمت گلایم تبسمت گلایم آی گلایم دلمی سوزد دایم دلمی سوزد دایم یادم به یادت دایم من و توی من عاشقانه چمن در گلستان محبت دوران درانی من دوران دورانی من ای بالا ماشاءالله شب تماشای خالیلم من نداری نگاه و جلوه های ممزوخن جلوه های ممزوخن ماشاءالله
با صدا برای شما ای بله سیاه رخشانه کرده گل عشقی مرا افسانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل دلم را مبتلا کردی و رفتی ذکرشو آشنا کردی و رفتی ذکرشو آشنا کردی و رفتی مبارک بر تو یارم نباشد بجانم سنجفا کردی و رفتی بجانم سنجفا کردی و رفتی زلفی سیاه رخشانه کرده گل عشقی مرا افسانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل دلم رو مبتلا کردی و رفتی ذکرشو آشنا کردی و رفتی ذکرشو آشنا کردی و رفتی مبارک بر تو یارم نباشد بجانم سرجفا کردی و رفتی بجانم سرجفا کردی و رفتی زلفی سیاه رخشانه کرده گل عشقی مرا افسانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل رفتی و از خیال من نرفتی در سینه دل خانه کرده گل Some
آتیش گرفته میره تو از دل بیرون نرفته Kargalar uçsa karaylık margalı buyga margalı buyga Veki kuşlu havlasızlı içamısın da zor içamısın da zor Veki kuşlu havlasızlı içamısın da zor içamısın da zor
شیرین مرا ندیدی ای ناز نکن نازنین نشیرن جدی یا کی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین نشیرن جدی یا کی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین نشیرن جدی یا کی بخوابی شیرین مرا ندیدی. سلامت باشید دوستان عزیز. یک جان تشکر برای رقص‌های زیبای شما. به وقتی رقص مفزونت به چشمانی پرافزونت کبوتر در هوا آهو به صحرا گشت مفتونت. عزیزان دل دیده مهمانان عزیز حالا بهر شمایان یک رقص زیبای دوسترویی که ان همین خاندان را پیشکش میکنیم. در این خاندان یک دخترچه زیبایک رقص میکند. با رقص مفزون خود دادرکان خیش را تبریک میکند. مرحمت تماشا کنید و بهره برید. داده جانم منه آن جانم منه عالمده یکی یگانم منه داده جانم منه آن جانم منه خلقم yanımda parvan biriniz devletim biriniz cennetim tügemezsiz üçün aytiler rahmetim biz üçün haramda kovançka tulingda 80-90'da yaşarıp yüreğimde dede canım mene ana canım mene alemde ya parvanem mene. دوستای عزیز صحنه کلام کردن با هم دخترچه رقص کنم. Canım mene, ana canım mene, alemde ikiniz yeganem mene. Dede canım mene, ana canım mene, halkam yanımda parvanem mene. Dede canım mene, ana canım mene, alemde ikiniz yeganem mene. Dede canım mene, ana canım mene. Halkam yanımda parvanem mene Halkam yanımda parvanem mene یا قرص کی بلند بهترین ماشاءالله. دوست آن باشد که گیرد دست دوست در پریشان حالی و درماندگی. حالا باشد نوبت سخن را رشته سخن را به دوستان همسینفان
پادشاهمون یعنی فرخ پادشاه همسیفاشون سپاریده می شود. مرحمت آنچه سخنهایی که دارید بگوید، تبریک بکنید. مرحمت به صحنه. همسینفان سخن به شمایان. аввало ассалому алайкум падару модарон хоҳару бародарон. ман аз номи худам, аз номи аҳли оилаам, аз номи ҳамин шабина ёру ҷӯраҳо дар ин ҷо ҳузур доранд, баъзеҳо ҳузур надоранд, аз номи ҳамаҳо табрик мекунам. як вақте ҳамин фаррухҷон ҳамсинфа мо писардор шудагим, мо ҳама орзу мекардем ки рӯзи писартӯиш ба ҳамин хел шаби ҷашни тӯиша қатъӣ қайд кунем гуфта. мана имрӯз худо ҳамин рӯз барасонд. иншоаллоҳ бо мондагиш биём ҳамин хел ният мекунем ки шаби келин тӯиш ба бо ҳамин хел ҳамо қатъӣ ҳамин шабу рӯза бо ҳам бинем. мана инҷа бо дусета суханмо гуфтагиҳо ҳая, иқа сухан ба бойне мана бо сухана ҳаминҷа Фозилҷон ҳая, ҳамин одам биям митям. аввало ассалому алайкум ҷамъ омадагони сабабгори базми имшабе. имшаб ҳамсинифи мо Фаррухҷон тӯи хат суннаттӯи фарзандонаше ҳамҷа қайд карда истоданд. бинобар ин 60-солагии падарашон Фурқатҷонамак дар ин шаби рӯзи калон ҳамин рӯз зодирӯзашон буданд. инчунин табрик мекунам онадме падари ҳамсинифи мо Фаррухҷон Фурқатҷонамак метонед омда моа қӯшшавидамак бид. ин шаб хурсандии шумо рӯзи 60-солагитон, шаби рӯзи хатнатӯи навераҳотон. ман намедонистам ки Фаррухҷон сета писар доштааст. ҳами ҳозир дидам ки ҳамҷанда сета каска пӯшта гаштиянд. мо хабара шундимо омдим ҳамсиниф мо ин додарамоя ман ҳамда 4 сол 5 сол пеш дидам лангпасанде ама хатнатӯи писараш будааст. мана чӣ ки орзу ҳавасе ки дошта бошӣ дӯсти азиз дар дилат ҳамаш ҷомаи амалӣ гардад. мана ҳамин рӯз дар қатори амакам мана Фурқатҷонамак истода 60-солагишона қайд касуди. бинобар ин фарзанди туям ҳаминам. ҳамин 60-солаги туя қатори монда анамихел истода қайд кунад. худо иншоаллоҳ анамин шаби рӯз барасонад илоҳим. амак шумо ҳама вақт шоду хурсанд бошед. ҳама вақт чӣ орзу ҳавасе ки далдир дошта бошед ҳамаш ҷомаи амал пӯшад. ҳамин ягона фарзандатон ҳамсинфи мо бошад. мана чӣ ки орзу ҳавасатон бошад ҳамаша ҷомаи амал барасонад. ҳамин додари ман. бинобар ин ҳамаи ҳамсинифо манами қатор истодиянд. ҳамашон аз номи ҳамаи ҳамиҳо табрик мекунам. аз номи набудагиҳо, аз номи хаткунандагони мактаби миёнаи номери 3 ба номи Абулқосим Лоҳутӣ буданд. соли 2001-2002 аз соли 2001-2002 хатмкунандагони ҳамин ҳамсолони мо буданд. аз номи ҳамаҳон бинобар ин аз номи духтароям, аз номи писароям табрик мекунем. мана омда тонстагишон омдан, омда натонстагишон телефон киди табрикашона расондан. аз номи ҳамаҳон табрик мекунам. чӣ орзу ҳавасе ки дошта боша ҳамаш ҷомаи амал расад. раҳмат ҳама шумо ба
من کام باشدم اعضام انمین ختم کنندگانی 2001 2002 همصنف عزیز رحمت به دقتتون رئیسی کیرید ساعت دروی تمام همه وقت خوشبخت باشید آرزو اوسی نیوره های بینید رحمت شما بهت سخنهای پرمضمون بود همیشه سخندان باشد و در وقت سخن گفتن همیشه چنین پراندیشه باشد زیرا میگویند یک سخن یک خانه را ویران کند یک سخن یک خانه را ویران کند کودکی نوزاد را گریان کند یک سخن یک خانه ماتم آورد یک سخن یک دیه را غم آورد مرد باشی هم صبوری پیشه کن از برای یک سخن اندیشه کن دوستان عزیز مهمانان عزیز باید انسان همیشه چنین سخندان باشد همیشه سخنهای شیرین داشته باشد زیرا هر یکی ما به این روی دنیا یک بار می آییم همیشه حرکت میکنیم که دل یک کس را به دست آوریم با زبان شیرین خود با سخنهای شیرین خود حالا باشد نوبت را به کرنه نوازان پرهنر خود میسپاریم تا آنکه صحنه ما را باز در جوش و خروش آورند مرحبا
قصری با هم برای کرنه نوازانی ما بگذار درگاه همه آنده کرنه شو بیانو هم خیلی سرتوی بهترین شود. سرودا میخوانیم برای همسینیفای فرخ جان یارو دوستو بسیار خوشکنک سرودی دوستی میخوانیم برای شما. منم از همه کسر خورسندی میکنیم. در زندگی رفیقه مانندی یک دیگر نیست، در یاد دولتی دوست از دشمن سر نیست. یارم برای یاری غالب به هر رقیبم، ترسی عالمم نیست تا دوستان قریبم. دنیا ترانه اینه با دوستانی همدم، با عشق و خنده های در روزی شادی و غم، از شروع از خطاها وارستم میتوانم. آینه های حقیم در چشمانی دوست دارم. جان دوستان جان دوستان جانی جان دوستان، با صداقت با محبت به طرز جان دوستان. جان دوستان جان دوستان جانی جان دوستان، مهربانان هم زبانان به طرز جان دوستان. یعنی دوستا همه رو بسن قدری بالای شما بردارد قدری من را، مهرتان گرمی بخشد دنیای ده روز را. صد درد و رنج عالم از سر شود گریزان، تا همدمی شمایم ای دوستان عزیزان. با شماست بشکمی من مگنجی زمان برابر، از شماست رو روانم شاد و مهرخ شدم گر. دستتان میدهد دست اون دستی زد با بوستان، در جواب عاجزم من ای مهربان دوستان. جان دوستان جان دوستان جانی جان دوستان، با صداقت با محبت به طرز جان دوستان. جان دوستان جان دوستان جانی جان دوستان، مهربانان هم زبانان به طرز جان دوستان. مستا بله بله مستا مستم زیبوی جانان مستم، ابریشمی قرمزی و دورش بستم. مستم زیبوی جانان مستم، ابریشمی قرمزی و دورش بستم. صدقی به من دادی و بویش مستم، ابریشمی قرمزی و دورش بستم. ابریشمی قرمزی و دورش نرسی، ابریشمی قرمزی و دورش نرسی. تا سالی دیگر در انتظارش هستم، تا سالی دیگر در انتظارش هستم. مستم زیبوی جانان مستم، ابریشمی قرمزی و دورش بستم. بله بله
قرمزی به دورش بستم مستم زی بوی جانان بستم ابریشم قرمزی به دورش بستم منم از صدا برای شما رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد ای اما رو دیوانه کرد رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد سبزی نهی بجندی میرقصی و میلرزی ساعت شوم بدستم مرو با بود میبری دل را بود مرحبا سبزی نبرد سرانم رقصیدنوش پیچیدنوش میان نکش میلرزن دل را بود مرحبا فرخ شام برم سرانم رقصیدنوش پیچیدنوش میان نکش میلرزن رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد ای اما رو دیوانه کرد رقص کرد و ناز کرد بیگانه کرد سبزی نهی بجندی میرقصی و میلرزی ساعت شوم بدستم مرو با خود میبری دل را بود مرحبا سبزی نبرد سرامم رقصیدنوش پیچیدنوش میان نکش میلرزن دل را بود مرحبا میلرزن یک سولی
خفه بولم برای پدر عزیز بسیار خوش کنم منم Şükrü kütüm bükülmesen xafa bulaman Xafa bulaman Bir cilmeyin dökülmesen xafa bulaman Xafa bulaman Şükrü kütüm bükülmesen xafa bulaman Xafa bulaman Bir cilmeyin dökülmesen xafa bulaman Xafa bulaman Asmanımda yıldızım sen Güzel nurum gündüzüm sen Asmanımda yıldızım sen Güzel nurum gündüzüm sen Senin güzel yüzünden kafa bulamam Kafa bulamam Yerden güzel yüzünden kafa bulamam Kafa bulamam Bale bale Şüphedilli çakar ilam Yüreğimni tırnağım Şüphedilli çakar ilam Dökülmesen senden yaman Kafa bulamam Kafa bulamam Yenemezsen senden yaman Kafa bulamam Kafa bulamam هم که چرا می خفه بولمان خفه بولمان بزن هم که چرا می خفه بولمان خفه بولمان علی ازلب که نسکو آخر خانم سیزه سنکو علی ازلب که نسکو عاشق خانم سیزه سنکو یلا بزن بلا سنکو خفه بولمان خفه بولمان Yana uzun bulasan ku kafa bulamam Kafa bulamam Şu çeki kütüm bükülmesen kafa bulamam Kafa bulamam Üzülmeyin bükülmesen kafa bulamam Kafa bulamam زارم ساقی می بیاره پر کن همه جام در فصل بهار جانمه بلال زارم ساقی می بیاره پر کن همه جام در فصل بهار جانمه گلستانی تو پر میرزد تو بیای از لال لبانی تو شکر میرزد همه آر تو خود شکر و لال و لبان شکر است تو بیای از خنده ای تو قند و اصل میرزد همه آر بلال زار ساقی می بیاره پر کن همه جام در فصل بهار جانمه بلال زار ساقی می بیاره پر کن همه جام در فصل بهار جامومه مزاتونه جانی مثل
من از علمت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم من از علمت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم مانندی پرنده ای مهاجر مانندی پرنده ای مهاجر از بام و درت کوچ میبندم از بام و درت کوچ میبندم امشب تو مرا راندی زی خانه جنگم نمودی بسط بهانه امشب تو مرا راندی زی خانه جنگم نمودی بسط بهانه در کوچه غم شدم روانه در کوچه غم شدم روانه این گرز سرت کوچ میبندم من از علمت کوچ میبندم من از علمت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم در شام سیاه تنها روانم از غصه تو هر جا دوانم در شام سیاه تنها روانم از غصه تو هر جا دوانم جبرو ستمم زدم به جانم جبرو ستمم زدم به جانم بین گرز سرت کوچ میبندم بین گرز سرت کوچ میبندم من از علمت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم احای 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 ایمان نازه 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 فرشته زمانه آد نازه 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 فرشته زمانه روی چشمای تازه سرودی من بهانه روی چشمای تازه سرودی من بهانه ای روی چشمای تازه سرودی من بهانه نازی ناز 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 نازی ناز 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 نازی ناز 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 نازی ناز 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 زمستانن بهاره منم سوباره منو شما میخوانم سرودی از دیواره زمستانن بهاره منم سوباره منو شما میخوانم سرودی از دیواره برای شما میخوانم سرودی از دیواره ساق ساق جان بیالا برمای خون شیرین زبان بیالا برمای خون ساق ساق جان بیالا برمای خون
باشه در این نمور زوال ساق جان یالا برمای خون شیرین زبان یالا برمای خون ساق جان یالا برمای خون شیرین زبان یالا برمای خون هارا کس بوی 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 هارا کس بوی بوی عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا عاشقی رویت من بسته مویت من کشته رویت من سر زیبا
آشنا دوستان عزیز منظرم میخونم اینجا گفتن که هوا گرم است شیرینی همیشه به توی قریب آب شد اینجا از جانب معلم عزیز بسیار خوش کردم که یک چند سخنهای ضروریت بود است دوستان عزیز دور بنمیریم حالی توی معرکه ما ادامه دارد خوش خرسانی در پیش است از آن رحمت برای رقص‌های زیبا شما معلم عزیز مرحمت تشکر دوستان عزیز از افلاطون میپرسند افلاطون این عالم بزرگ یونان قدیم میباشد از افلاطون میپرسند که حیرت انگیزترین مورد در حیات انسان این چیست افلاطون میگوید یعنی حیرت انگیزترین رفتار در رفتار انسان این چیست افلاطون جواب میدهد انسان از خردی آرزوی تیز کلان شدن را میکند ولی اگر وقتی که کلان میشود وقتی که انسان کلان میشود دلتنگی یاد روزهای کودکی خویش را میکند برای جمع کردن مال و ثروت خود تمام قوه خود را میسپارد باز سلامتی خود را از دست میدهد اما برای به دست آوردن سلامتی خود تمام آن مال ملک دنیایی که تمام حیاتش جمع کرده بود از بحر آن میبراید و برای باز به دست آوردن سلامتی خویش صرف میکند انسان طور زندگی میکند که گویا تماما از این دنیا نمیرود گویا که نمیمیرد ولی هنگامی که میمیرد چنان میمیرد که گویا که تماما به دنیا نآمده باشد و یا که زندگی نکرده باشد از این لحاظ دوستان عزیز بیایید هر لحظه خود را به خرسندی میبخشیم هر لحظه خود را به خرسندی میبخشیم و روزهایمان را با بهبودی و خوشروزی میگذرانیم حالا باشد باز رشته سخن هست و نوبت سخن را به خواهرک شیرین خود نگاره خان میسپاریم تا آنکه سخن تبریکی خویش را بر روی صحنه بگویند مرحمت نگاره جان سخن به تو خواهر شیرین مرحمت خواهر جان رحمت السلام علیکم مهمانان از دور و نزدیک آمده همه شمایان را به توی جنچه هایم خوش آمدید میگویم از فرصت استفاده برده اول پدر و مادرم را با نبیر تویی خواهر و پاچایم را با توی سنتیشان تبریک میکنم الها این دوست رو یکان در آینده نامبرداری شمایان بگردد عزیزانم خانه که طفل دارد غصه در این خانه نیست خانه که طفل دارد غیبت بیگانه نیست من که از هر خاندان آید صدای کودک زیر نرخ خنده اش بر نرخ یک دردانه نیست الها در خاندان شمایان شادی خنده و شادی هیچگاه ترک نگردد بار دیگر توی مبارک عزیزانم برای از نام اهل عائله‌مان از نام فرزندان برای مادر جانم و خواهر مهربانم یک تحفه تشکیل کردیم تحفه ناارزنده باشد هم به جای ارزنده قبولش کنید
تشکر خواهر شیرین. سخنهای پرمضمون، سخنها عین مدعا. مهمانان عزیز، در همین لحظه ها همه خویشا میخواهند در بزم اشتراک بکنند. همه جگربندان میخواهند شادی شریکی انا همین خرسندی باشند، ولی نه هر کس به بزم اشتراک کرده میتوانند. حالا باشد به طور تلفن موبیلی آن خویشها، آن جگربندانی که در بزم وجود ندارند، آمده نتوانستند، از من التماس کردند که تبریکات آنها را نیز بهر انا همین توی باشی ها، انا همین سببگارانی بزم امروزه برسانم. یعنی خاله‌مان امینه جان از شهر دوشنبه، انور تقام که با سبب‌های خود در بزم اشتراک ندارند، رستم جان و ارگشای که حالا در تاجیکستان هستند، در تاجیکستانی آفتابرویه هستند و سخنهای خود را با طور تلفن موبیلی بهر شما رسانیدند. آنها نیز شادی شریکی انا همین شادی شما هستند. رسانیدنی هستند که همه امروز در گرد دسترخوان شمایان شادی شریک باشند و همیشه دسترخوان شما پر از ناز و نعمت باشد. همیشه آرزوهای نیکتان در جامعه عملی را به بر بگیرد. همیشه آنچه نیت‌هایی که دارید خداوند به درگاهش قبول نماید و آرزوهتان را به جا برساند. خواهر شیرین، خاله مهربان، خویشاوندان عزیز، حالا باشد باز نوبت سخن را یعنی صحنه را به مطربان میسپارم و میگویم: مطرب تو بیزن دف، یاران بیزنید کف، بر رقص برآیید شادی بنمایید. مرحمت بر رقص دوستان عزیز. خوب شده است دادر عزیز؟ حالا تکلیف کردند که آنجا شیرینی ما را انتظار است. برای بریدن آن همان شیرینی را به صحنه تکلیف میکنیم تا آنکه سببگاران بزم امروزه بهر شمایان آن شیرینی را پیشکش نمایند. مرحمت. شیرینی با مزه و با لذت بر صحنه دویانه ما. خیلی دوستان، صاحبای توی را همراه پسرچای تویی، همراه پدری بزرگوار گردی همین شیرینی با تکلیف میکنیم. مرحمت. فرخ جان بچه های گرفته بید. مرحمت. یعنی پدر، مادر، صاحبای توی، آچه، بابا، خاله و عمه همه را از به صحنه گیری همین شیرینی با تکلیف میکنید دوستان عزیز. یعنی خشت و بارو خانه ای که طفل دارد غصه در آن خانه نیست. خانه ای که طفل دارد غصه در آن خانه نیست. خانه ای که طفل دارد غیبت بیگانه نیست. بگذار درگاه هر یک مردمی ما به فرزندای سالم باشند، همه خلق خرسندی و شادی باشد. فرخ جان کاردگیریتون بریتون همراه بابا، همراه پسرچه تویی
торта мебурем. قرصگاه شما دوستان عزیز، حیات شما میخواد شیرین شود، حیات فرزندان شما شیرین شود، مبارک شود توی فرزندان شما. توی مبارک باشد، شیرین شود. خرسک میزنیم دوستان عزیز. بابای همین خاندان همه وسیعت که روسیان تاپه شیرین باشید. نگاه فرخت جان بار دیگر توی نیبرهای شما مبارک باشد، جشن وصال شما مبارک باشد. فرخ جان درگاه شما همه وقت خرسندی شادی باشد. دانید که همین شب گرد دسترخوان شما فقط دوستانی بهترین توشیگی توی مبارک باشد. فرزندان شما به عمری دراز کرد. خدا کند که نیکای توی شما با همه ما اونده خدمت کنه. سلامت باشید. شو تشکر. مهمانان عزیز، حالا باشد کارمندان انا همین تویخانه انا همین شیرینی با مزه را پیشکشی شما میگرداند. با احترام خاصه خواهش میکنم که هر یکایک شمایان جای خود را اشغال نمایید. دوستان عزیز، مرحمت جای خود را اشغال نمایید تا آنکه انا همین شیرینی پیشکشی شمایان گردد آماده خوردن نوش جان شما باشد. شکر گویم زندگی را با همه نیک و بدش، شکر گویم زندگی را با همه نیک و بدش، شکر گویم تخت را با آمد و ناآمدش، شکر گویم قسمتم را با هر آنچه هست و نیست، شکر گویم بخت را با آمد و ناآمدش. حالا باشد باز یک رشته سخن به عمه انا همین خاندان سپاریده می شود. مرحمت خواهر عزیز برای سخن گفتن به صحنه. مهمانان عزیز، حالا شرافت جان خواهرمون یعنی عمه انا همین خاندان میخواهند سخن تبریکی بگویند. مرحمت. السلام علیکم مهمانان از دور و نزدیک آمده، مطربان خوش آواز، خوش آمدیتان، نور دیده تاج سر. من امروز جینی من مبارک جان، پاچای من فرخت جان نبیره توی کرده استادیان جنچه ها الان 3 ساله شوند که غمی دنیای نبینن. با همی دامادشان به همه جمع کنن و با همینجا همه مشتت تبریکات ببین.
خوش آمدیتان نور دیده تاجسر از نام اهل عائلم از نام خودم از نام مبارک جینی من خاکسار زمین فقیر همین خیر یهنتکش دفاکش بود جاجان جنت قبرشان پوری نور شود از درگاه الله همه وقت قبرشان به نور بارد الهیم رفتگی همه همهاشون رحمت کند ماندگی های صحت و سلامت نگاه دارد حاضر خطنت تویی کسودیم با همین داماتی هاشون بیم همه جمع شیم و با همه همیشه کرشیم لاییم دا همینجا به همه توی گفته اون دست همه توی این نظر برس نداریم از نام خودم از نام اهل عائلم از نام اپی مهربانم جای مادرم به امینه خان از نام دادرم عبدالغفار از نام خواهرچی خودم ترکی ما محرم از نام دادرا مولوده نارتاجی از نام همه دادرا زهراب جان از نام کیلینا مشرف جان محرم جان نرگیزه از نام همه کیلبی هاش تبریک میکنم شما دیدان نوری دیده تاجسر توی با شما مبارک شود کیلین جان صد بدرای فرخ جان که هیچ روز کمی نبینتان همه وقت توی بولی توی شدن دو خورسانی بولی خورسانی شدن گره میل شویتون دوموتوی ناس کیلین نوی ناس کرده بچه ها آرزو هستیدم رحمتوی کلام تشکر خاله جان بیهوده نمیگویند به پیر مرا در امانی گرچند سکندری جوانی زمانی ببخشید یعنی خاله عزیز به حد دعاهای نیک بود به حد دعاهای پرمضمون بود از طرف شما بگذار خدای بزرگ همه دعاهایتان را مستجاب گرداند و بگذار به درگاهش قبول کند و ان همین دعاهای نیکی شما جامعه عمل به بر بگیرد بار دیگر تشکر برای سخنهای نیک تشکر برای دعاهای نیکی شما خاله جان دوستان عزیز مهمانان عزیز حاضر از طرف ان همین نشستگان بزم حاضره یک نفر نه یک چند نفر پیش من آمدند و التماس کردند که ان همون رقص مهران جان را بار دیگر به صحنه گذاریم زیرا در قفا نشستگان نتوانستند که رقص مهرانه را تماشا کنند بار دیگر صحنه از طرف مهران جان مرحمت خورسندی شدی کنید دانسکور و بحری شام بخیریم مرحمت ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه درد که دل آزاره دوان دوان بپیشه ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی چکی باران ببین شتر شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم رو بودی تو یار بیا بیا دشمن بین بیتم ای تاجیکی یا عرب یا بیا نرم ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه درد که دل آزاره دوان دوان بپیشه ناله کنم نمیشه
برو های های عاشقت سوزونده برو های های آسینه جمونده برو های های عاشقت سوزونده برو های های چشمانداری یا ستاره سرمایی یا آسینه و گردنی که می پرتایی یا آسینه و گردنی که می پرتایی یا چشمانداری یا ستاره سرمایی یا آسینه و گردنی که می پرتایی یا آسینه و گردنی که می پرتایی یا آسینه ده جمونده برو های های عاشقت سوزونده برو های های آسینه ده جمونده برو های های عاشقت سوزونده برو های های عاشق چشمانی سیاحت میشم ما سودا زده ای روی شماحت میشم ما سودا زده ای روی شماحت میشم ما من عاشق چشمانی سیاحت میشم ما سودا زده ای روی شماحت میشم ما سودا زده ای روی شماحت میشم ما آسینه جمونده برو های های عاشقت سوزونده برو های های آسینه ده جمونده برو های های عاشقت سوزونده برو های های رومانه روسه میبرد شباده یا آشش لبو با میزند فریاده یا عیان ازی اسیر چشماند منم آی سر و دلی پریشوند منم آی سر و دلی پریشوند منم عاشقت مونده برو های های عاشقت سوزونده برو های های برای پدر عزیز میخونه مرامت صدقه نازو ادایت قدر ناشیلازی گشتیم آبو ادایت این قدر ناشیلازی صدقه نازو ادایت این قدر ناشیلازی گشتیم آبو ادایت یاره این قدر ناشیلازی این قدر ناشیلازی این قدر ناشیلازی این قدر ناشیلازیم یاره این قدر ناشیلازیم چشیده این قدر ناشیلازی لذت کس ناچشیده یاره این قدر ناشیلازی
اینقدر ناشیلازی صدقه نازو ادایت اینقدر ناشیلازی گشتیم آبو ادایت اینقدر ناشیلازی اینقدر ناشیلازی ای گل بدن ای گل بدن ای نازنین تر از شمن امید عالم گل کند از حسن تو تا چشم من ای گل بدن ای گل بدن ای نازنین تر از شمن امید عالم گل کند از حسن تو تا چشم من خندان آمدی چون بهاری تازه روی با عطری ریحان آمدی زیبا و شادان آمدی شیرین و خندان آمدی چون بهاری تازه روی با عطری ریحان آمدی ای گل بدن ای گل بدن ای نازنین تر از شمن امید عالم گل کند از حسن تو تا چشم من ای گل بدن ای گل بدن ای نازنین تر از شمن امید عالم گل کند از حسن تو تا چشم من گفتی بیرم یارت خدا در بازی جان بیش گفته ای از تو چیزان گردم جدا مسیح غرور و اشمها گفتی بیرم یارت خدا در بازی جان بیش گفته ای از تو چیزان گردم جدا ای گل بدن ای گل بدن ای نازنین تر از شمن امید عالم گل کند از حسن تو تا چشم من ای گل بدن ای گل بدن ای نازنین تر از شمن امید عالم گل کند از حسن تو تا چشم من بله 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 یعنی مردم لاتی جانی من اسیرم ای عمری من فدایم جانی من اسیرم ای عمری من فدایم عمرم بر آخر آمد دل علی جان فزایم دل علی جان فزایم ای جانی من اسیرم عمرم بر آخر آمد دل علی جان فزایم دل علی جان فزایم اجانی من اسیرم تو میروی خیرام من داد و چشم گریم تو میروی خیرام من داد و چشم گریم آشفته و پریشان شلگا گل از خفایم شلگا گل از خفایم جانی من اسیرم آشفته و پریشان شلگا گل از خفایم شلگا گل از خفایم جانی من اسیرم
ببخش کیم که یک شب نسم رسد به زلفت ببخش کیم که یک شب نسم رسد به زلفت میپایم که روزه میگریزم از جفایم میگریزم از جفایم از جان من اسیرم میپایم که روزه میگریزم از جفایم میگریزم از جفایم از جان من اسیرم لای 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 но вот беда характер непростой. Где на день каприза чудной, ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо будущего с ламбадой, под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко влюбиться сам не ожидал. Она явилась снегом жаркий день, с тех пор я словно ее тень. Но вот беда характер непростой, мне надо не каприза очередной. Ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо будущего с ламбадой, под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Dale, padrones. Kargalar sakaraylik, nohtiga buyiga, nohtiga buyiga. Belki düştü ağlasızını, ikramısın da zor, ikramısın da zor. Belki düştü ağlasızını, ikramısın da zor, ikramısın da zor. İdik ilsa masmulaylik, İdik ilsa masmulaylik.
yana qarari buyga lohutiga buyga qarg'alar usta qaraylik lohutiga buyga lohutiga buyga iki qushni olasizini ikkalasini zo'r ikkalasini zo'r برای شما مراز من اگر مستم اگر هوشیارم بنده ای چشمی شوخی آنو یارم من اگر مستم اگر هوشیارم بنده ای چشمی شوخی آنو یارم دل یادی تو آرد میرم دوش دوش دل یادی تو آرد میرم دوش دوش مای بلدی نوشینی تو کی گرد دوش مای بلدی نوشینی تو کی گرد دوش من اگر مستم اگر هوشیارم بنده چشمی شوخی آنو یارم من اگر مستم اگر هوشیارم بنده چشمی شوخی آنو یارم دوست دارم برده دل من موسیقی را برده دل من دوست دارم برده دل من موسیقی را برده دل من حالا ای نازنین هستم غلامت بگیر دستم و بر بالای بامت ببین بالای بام عشق نباشد بیدی بوسه به من گردی لبانم دوست دارم برده دل من موسیقی را برده دل من دوست دارم برده دل من موسیقی را برده دل من مویها را شانه کردی همه را دیوونه کردی لباس تامتن کردی ای خوکه با شنیدی موزه را باش نماندی کجا روانه کردی دختر بنجیه دیل کد سنگینه دختر بنجیه دیل کد سنگینه ناز نکن ناز نکن دل بره تنگیله ناز نکن ناز نکن دختر بنجیه بنجیه آره اکای عزیز امشب به قصه دلم گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دلم گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب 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 دلبرم دلبرم توی نازنینم توی محجبینم دل ربا دل ربا
قشنگتر از زندگیست. میرم تا جون ببازم حماسه بسازم، میرم که تا قیامت به عشق تو بنازم. باشی که عاشقم بشی، نور هوای غم بشی، توی همه گل عزیزم، گل شبای غم بشی. سبر سبر سرابت عشق بورس خامت، دوست دارم روی این بار میخونم با شهامت. مگذار تو خواب بمونم اگر حقیقتی نیست، رویایی با تو بودن قشنگتر از زندگیست، قشنگتر از زندگی. برای دوستای ما گولی جان گولی جان گولی جان گولی جان، یک نظر کن یک نظر کن. عشقی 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 دوا یک دوای کن یک دوای کن. به تو من این حیات نخواهم، به تو من زندگی ندارم. Let's go! میروی از نظرم دور، از نظرم دور. میگیرد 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 چشمانم را نور، چشمانم را نور. به تو من این حیات نخواهم، به تو من زندگی ندارم. موافقایش برای شما یک سوریه کبوتر. بله بله بودو بودو بودو. حسن و جمالت خیال ماندن، شیرین نگاهت قصه جاندن. میگی دستم مستم مستی جمالت، شدم خستم بستم دل نگاهت. آه کبوتر یا کی بری یا به گلستان دلم ببری. آه تو کبوتر یا کی بری یا به گلستان دلم ببری. آه پیشم ماشاءالله. هم دل و هم جا شدم هر دومان، شیرین فرهاد شدم هر دومان. هم دل و هم جا شدم هر دومان، شیرین فرهاد شدم هر دومان. درد و غمی سوزشی عاشقی را خندیده حیران کنم هر دومان. درد و غمی سوزشی عاشقی را خندیده حیران کنم هر دومان. تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری. آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری.
تریاقی بری یا به گلستان دلم میبری آه تو کبوتریاقی بری یا به گلستان دلم میبری. یک سردی روسی برای شما خوش میکنم. بابا ای مالی خوش دیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا یعنی خوش دیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا باور نکن که لحظه از خواب دلم زلیخا باور نکن که لحظه از خواب دلم زلیخا تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه حسنی من زبونینه با خونی من همینه حسنی من زبونینه با خونی من همینه چشماش مگو از خد و بالاش مگو از نگاهاش مگو از خد و بیناش مگو چقدر دیر برا سرگردانی های مگو عاشقت عاشقین دیوونی مگو چقدر دیر برا سرگردانی های مگو عاشقم عاشقین دیوونی مگو یاری خوش دیلم عزیزی دیلم زلیخا یاری خوش دیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا باور نکن که لحظه از خواب دلم زلیخا باور نکن که لحظه از خواب دلم زلیخا از دو چشماش مگو از کد و بالاش مگو از نگاهاش مگو از کد و بیناش مگو چقدر دل براش سرگردانی های مگو عاشقم عاشقین دیوونی مگو چقدر دل براش سرگردانی های مگو عاشقم عاشقین دیوونی مگو یاری خوش دیلم عزیزی دیلم یاری خوش دیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا باور مکن که لحظه از خواب دلم زلیخا باور مکن که لحظه از خواب دلم زلیخا برای دوستای عزیز ما یک چند سرده آخرم برای شما عشق اولم عشق آخرم با تو زندگی شده باورم که شکستم به تو خسته من دل پر امید به تو بستم مگه زندگی مو باختن واسه یه لحظه دیدنه
جدایی. زنده باشید دوستان عزیز. اینجا معلم عزیز بسیار خوش کنن که یک پدر عزیز تویگه گوهن تویگه معلم عزیز خیلی که میگن این تردیسیه به تردیسیه این چیز به پیر تدبیر نمیگن. معلم عزیز مرا تشکر. دوستان عزیز، مهمانان عزیز، همه ما میدانیم که در خاندان هر یکی مسلمان از قدیم مولایان این انعنه تا امروز آمده است. اگر ختنه‌تویی شود یکی از مردهای همان دهه با صدای بلند تویگه میگویند. امروز انعنه را ما فراموش نمیکنیم و به صحنه برای تویگه گفتن تاج امک را دعوت میکنیم تا آنکه معلوم کنند که شما و دیگرها به توی کی آمده اید و در کدام توی حضور داشتید. مرحمت با من همین پسرای تویی کلان شود همین تویی خانه دار شویش به ما با اشتراک کنیم پدر و مادراشون ما خانه امید شود اکن امون کوینمون یک تا تویی گفتیم تیم غفرکو تویی با پسر تویی و هون نشنیدم نگویتان و آمدنگریتان فرقات جان نیوره تویی و تویی با تویی با و انی فرقات جان نرزیف با نیوره تویی و نشنیدم نگویتان هو آمدنگریتان هو بزم و گوشتنگیر هو زر البته یا استاندار با بیزات نم پرات تویی با و اری غفور جون معلم اسماعیلوف پسر اسماعیل نلوکشی و نیوره تویی و هو نشنیدم نگویتان هو آمدنگریتان برک الله تیست بیتون ده این خیلی تو اخبار نمونده ده واقعا تویی با و انی پولادکم نرزی جیان تویی و نشنیدم نگویتان و آشخور باشیتان آمدنگریتان تویی با و انی محمد جان دختری سکاری پاموش اسکندر استوی پسرش نیوره تویی جیان تویی و نشنیدم نگویتان و آمدنگریتان و بزم و گوشتنگرش های
عبدالرحیم بگم حالا این نزدیک کجا سن جان کنه شدگی و عبدالرحیم باید و تویبه و نه عبدالرحیم همراهی پا جیان تویی و نشنیدم نگویتان اشعار سارتی موندگی عبدالرحیم و اومدنگریتان و بازمو گوشتنگر زور و تویبه و انه بوی رکم استنوزر بابم رحمتی پسرشون جیان تویی نشنیدم نگویتون آشخور باشیتون اومدنگریتون خرشو و تویبه و ان دیقان و شعر نیستو زوجه بورجانکم با جیان تویبه و تویبه و ان اسماعیل سنگینف نلوکشی ایوره تویی چهوره تویی و نشنیدم نگویتان آنام دیقان و نارزی معلم با ایوره تویی چهوره تویی نشنیدم نگویتان و اومدنگریتان و تویبه و ان پولادکم نارزی با جیان تویبه و نشنیدم نگویتان و آشخور باشیتان اومدنگریتان و تویبه و ان محروم سلطان بایکم نارزی با جیان تویی نشنیدم نگویتان اومدنگریتان تشکر. هیچگاه آوازتان خسته نگردد و همیشه در توی سنتی خلق در خدمت باشید. مکی عزیز باری دیگر تشریف هر یکی شمایان را خوش آمدید میگوییم. خواهم به همه راه روان راه سفید، خواهم به همه راه روان راه سفید، خواهم به همه شامگهان صبح امید، خواهم که همه برای عالم باشند چون سبزه میان جای زمین و خورشید. مهمانان عزیز توی دوام دارد، صحنه را باز به مطربان میسپاریم تا آنکه با سرود شوخ خود صحنه را دوام بدهند، تویمون را دوام بدهند. مرحمت. ابا جان عزیز بار دیگر برای سخنرانی که شما هزار رحمت پدر سخن داشته بودید. رحمت امروز من قاینی من فرقان جان امروز توی دورند ایها الهی همین بچه هاشون کلان چند سیاه سلامت باشند هیچ کمی نبینن الهی علنگه بس آمونده همیانده توی کسادیان گم نیستی من همیانده قاینی فرقان جان استادیان ایها ما همین بچه ها الهی سیاه سلامت باشند کلان شوند هیچ کمی نبینند. این روزی دستاتونی کشود اینها سلامت باشند. منی موزیکانتوما سیاه سلامتی عمری دراز هیچ کمی نبینتن. هزار رحمت پدری عزیز برای سخنرانی نیکتان. خداوند کنه که پدرای عزیز عمری دراز کرد، مادرای غمخوار عمری دراز کرد، سلامت باشند. بار دیگه توی مبارک باشد. اینجا یک چند سرودو خواهیش کردم کو حرکت میکنیم میخوانیم. دوستان عزیز
سرودی کمتر سوس باشن برای شما میخونیم. خورسنده شادی کنید تا یک چند سرود آخران برای شما میخونیم. مرحبا. اگر بسته است پای اگر خسته است غمگین مشو خدا هست. خانه ویرانه شد مثل غم خانه شد خیش بیگانه شد غمگین مشو خدا هست. احسن بگو خدا را تا کجا روانیم ما همه بندگانیم بخشیدنی خطا را ما نیز میتوانیم. خدا کی فرماید با هم شویم باید کاری وفا زی دست هر ناکس نآید. بشونم بیا نفس حرف مرا بشونم بیا جان شعری دریا را بگو چیست شکستنی عشق و باوریم عزیزترین دلم تو باشین کافیست. بشونم بیا نفس حرفی مرا بشونم بیا جان شعری دریا را بگو چیست شکستنی عشق و باوریم عزیزترین دلم تو باشین کافیست. انتظارت نشد غمگین مشو خدا هست. انتظارت نبود در کنارت نبود در بهارت نبود غمگین مشو خدا هست. احسن بگو خدا را پس چرا چونانیم خسته و ناتوانیم ای پس چرا همیشه مالا مهربانیم. خدا کی بخشاید با هم شویم باید کاری و فوزی دست هر ناکس نآید. بشونم بیا نفس حرفی مرا بشونم بیا جان شعری دریا را بگو چیست شکستنی عشق و باوریم عزیزترین دلم تو باشین کافیست. بشونم بیا نفس حرفی مرا بشونم بیا جان شعری دریا رو بگو چیست شکستنی عشق و باوریم عزیزترین دلم تو باشین کافیست. بله یک چند سرود آخران برای شما. ماهی تابان تو را می جویم گل ریحان تو را می جویم ماهی تابان تو را می جویم گل ریحان تو را می جویم. اختران بسیارن در آسمان اختران بسیارن در آسمان از میان اختران آسمان اختر من تو را می جویم گوهر من تو را می جویم اختر من تو را می جویم گوهر من تو را می جویم. لبی جوی باره عجب سبز زاره لبی جوی باره عجب سبز زاره از میان سبزه های جوی بار سبزه من تو را می جویم سبزه من تو را می بویم سبزه من تو را می جویم سبزه من سبزه خوشبویم.
عجب لاله زاره عجب لاله زاره دامن کوساره عجب لاله زاره عجب لاله زاره از میان لاله های کوسار لاله من تو را می جویم لاله من تو را می بویم لاله من تو را می جویم لاله من لاله خوشبویم گرچه سرده اسرائیل بسیار خوش کردم شمایم یا باوری روشنی فردای شمایم یک لحظه شما راز شما وان بگیرم یک گرگ افگاری تمنای شمایم یک لحظه شما راز شما وان بگیرم یک گرگ افگاری تمنای شمایم این روی کبیر است که سرحد نشناسم آرزو سمرقند و بخارای شمایم این روی کبیر است که سرحد نشناسم خوارزم و سمرقند و بخارای شمایم نشناسم خوارزم و سمرقند و بخارای شمایم این روی کبیر است که سرحد نشناسم خوارزم و سمرقند و بخارای شمایم سرد آخر برای شما تو گلی سرسبد هستی واسه تو گل چه دیارم اگه اون لایق عشقه چگونم اگه ندارم بگم دوست داشتن چشمات بشکاره شب و روزم باشه عشق حال نداره بذار از عشقات بسوزم بذار از عشقت بسوزم تا خودت خند و نباتی شکلاتی شکلاتی عسلی یا که شیرینی که به دل جون نشینی که به دل جون نشینی تا خودت خند و نباتی شکلاتی مرملاتی عسلی یا که شیرینی که به دل جون نشینی که به دل جون نشینی خواهش برای شما تاجیکی مدانه کمی دختر گبزنه تاجیکی مدانه کمی دختر گبزنه من ازبیکشنم میدانم دوشین منو لکی گم کم من ازبیکشنم میدانم گپرم منو لکی گم کم
بدنه تاجیکی مدانه دم دختر گزنه سولی آخرام میخونه برای شما بعد از این شب بخیر سلامت باشم من اگر مستم اگر هوشیارم بدنی چشمی شوخی آن یارم من اگر مستم اگر هوشیارم بدنی چشمی شوخی آن یارم شارم من ای چشمی شوخی آن یارم من اگر مستم اگر هوشیارم من ای چشمی شوخی آن یارم دوست دارم برده دل من موسیقی برده دل من دوست دارم برده دل من موسیقی برده دل من حالا ای نازنین دستم بلامد میگیری دستم ببر بالایی بامد ببین بالایی بام هیچ کس نباشد بینی بوسه و من گیری لبان دوست دارم برده دل من موسیقی برده دل من دارم برده دل من موسیقی برده دل من دختری قشنگی عهدی مرا بو بستی مویها نشانه کردی همه را دیوونه کردی لیباستان که کردی شدیدی موزه پر پشت نماندی کجا روانه کردی دختر منجیه دیل کن سنگینه بچه منجیه دیل کن سنگینه ناز نکن دل بری سنگینه ناز نکن دختر منجیه صدا و حشمت لحظه امشب بر قصه دلم گوش میکنی فردا مرا چون قصه فراموش میکنی امشب بر قصه دلم گوش میکنی فردا مرا چون قصه فراموش میکنی امشب دلبرم توی نازنینم توی مهجبینم دل ربا توی مهجبینم دل ربا تو هستی دل فیره تو مرا مفیره تو هستی دل فیره تو مرا مفیره
مفیره با دل ربا دل ربا مفیره با دل ربا دل ربا مفیره با دل ربا دل ربا بعد شبخه باشه بس روی زیبات دیدم حرفی خوشت شنیدم دل دادم و برات انتظاری کشیدم روی زیبات دیدم حرفی خوشت شنیدم دل دادم و برات انتظاری کشیدم باورم تو هم برام کوسه دیلم به ماریش کرد بعد دردش کن بودم و دیلم باورم تو هم برام کوسه دیلم به ماریش کرد بعد دردش کن بودم این قدر نازی بیسا
باری دیگر خورسندی باشد توی مبارک باشد باز یک روزی غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و ناموس و نام باز یک خورشید ما را ترک و گفت ماهی نو پیدا شدن در افت شام باز یک خورشید ما را ترک و گفت ماهی نو پیدا شدن در افت شام شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر لاهوتی جان شب بخیر شب بخیر هم شنیفان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر باز یک روزی گذشت و در بود صفحه را از کتابی زندگی باز یک روزی گذشت و در بود صفحه را از کتابی زندگی ای خوشان کس کی در این رد و بدن جمله یابد از حسابی زندگی ای خوشان کس کی در این رد اومدن جمله یابد از حسابی زندگی شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر یار و دوستان شب بخیر شب بخیر هم سنیفان شب بخیر شب بخیر یار و دوستان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر دوستان عزیز بار دیگر توی مبارک باشد بسم الله الرحمن الرحیم به حرمت پاکت پروردگار هماتون خوش آمدیتون نوری دیده تاج سر من همین تویا و همه یکاتون خدا پاک و پروردگار رساند این زور گذرد تویاتون همین خیل ششتا و خدا رساند و هماتون پاک و پروردگار همین خدمتچی ها و من همین دسته هنرمندان همین شهری اسفره الهام جان بیام الهی زبانهای گویا چد عمر جاناتان به رزق روزاتان به کسب و کاراتان خدا برکت دهد همین خیل ششتا کم نشود هماتان خوش آمدیتان بار دیگر خدایا خداوندا همتان همین توی و سربه خدا رساند و همین شتا کم نکند سفر به مرمدگی سفر راش بخطر شود ساق آمدیتان سلامت منزلاتان بر رفته رسیدان آمین الله اکبر